بیشتر از 7.5 قرن از رابطه مرموز شمس و مولانا گذشته. متوجه این 750 سال. بابا اینا هر جور رابطه‌ای هم اگر داشتن با هم، به نظرم باید بعد از این همه مدت تا الان قائل ختم می‌شد، اما اینجوری نیست. هنوزم درباره اینکه رابطه بین این دوتا چه کیفیتی داشته بحث هست. دیدار این دوتا عارف بزرگ عجیبترین اتفاق تو زندگی مولانا بود. شمس برای مولانا مثل یک کاتالیزور عمل کرد. سرعت واکنش مولانا رو برد بالا، تپش قلب مولانا رو برد بالا، رابطش با اطرافیانش و با زنش و بچهش و شاگرداش و مردم رو کلن تغییر داد. رسما دست برد توی لونه زنبور و یه عالمه حسود درست کرد، یه عالمه حرفای خاله زنکی تو. ولی مهمترین تأثیر کاتالیزوری شمس روی مولانا این بود که مولانا رو از یه بالای منبرنشین تبدیل کرد به یه آدم کوچه‌گرد. معلم بود، شاگردش کرد. تو قیافه بود، زد شکستش. و مولانا واعظ بود، منبری بود، یه جور آخوند بود. برای مردم خط قرمز میکشید. دیدارش با شمس این خط قرمزا رو خم کرد. خلاصه که مولانا عاقل بود و شمس عاشقش کرد. از اون مهمتر یه کسی رو که خشک و خط کشی شده بود تبدیل کرد به یه موجود جدید، یه موجود خلاق. یعنی ما اگه امروز هممون دیوان شمس رو داریم که میگه هله عاشقان بشارت که نماند این جدایی، هله عاشقان بشارت که نماند این جدایی، برسد به یار دلدار بکند خدا. واسه خاطر همون 40 شبانه روزیه که مولانا و شمس درا رو قفل کردن، هیچ کس رو راه ندادن تو و خوشبینانش احتمالاً نشستن ور دل هم حرف زدن. درسته که مثنوی رو هم مولانا نوشته، ولی اونم ما از همین شمس تبریزی داریم. دستپخت شمسه که انقدر شکوفا کرد مولوی رو. اونقدر مثنوی بزرگ بود که مدت‌ها جاش رفت رو تاقچه ایرانی‌ها. یعنی این همه آدم توی زندگیت ممکنه ببینی ولی این شانس رو نداری که یکیش مثل شمس از آب در بیاد. شمس هم البته با هر کسی ترکیب شیمیاییش جواب نداد، ولی با مولانا خب درست از آب در اومد دیگه. ریشم داشته. وجود مولانا برای این تبدیل و دگرگونی آماده بوده. یعنی با وجود اینکه همه چی داشته، مراتب داشته، احترام داشته، فقیه شهر بوده، پسراش و مردم پشت سرش نماز میخوندن، قاضی القضات شهر سرش قسم میخورده، این همه مرید وفادار و عزت و احترام داشته، اما حفره داشته کاراکترش. یه جای کارش میلنگیده. تا قبل از آشنایی با شمس روی سوراخ‌های شخصیتیش سرپوش گذاشته بوده، انگاری تو خودش قائم شده بوده. بعد شمس از راه رسیده، اون سرپوش رو برداشته، اون گودال بزرگ شخصیتی رو نشونش داده. پیش گفته اشتباه گرفتی، مسیرت اشتباهست، منبر رو ول کن بیا پایین، بوی کباب نیست اون بالا که نشستی، خر داغ میکنن. در واقع چیکار کرده شمس؟ اون منو ازش گرفته، اون من متورمو، اون منم گرفته. بهش گفته که نگو منم، بگو تویی. مولانا هم گفته خواجه مگو که منم، نه منم. اما بین این دوتا آدم چی گذشته؟ چرا این رابطه انقدر پرفراز و نشیب بوده؟ خب شمس کلا شخصیتش مرموز بود، مرموز و انیگماتیک، معمایی، پیچیده. اهل عرفان عملی، اهل سلوک، اعتقادی نداشته به قید و بندای رایج 700 سال پیش. به خط قرمزا دهنکجی میکرده، ظاهربینا رو مسخره میکرده، دکمه بالابندا و تسبیح دستا و افراطی‌ها رو مسخره میکرده و رسوم رایج به هیچ جاش نبوده. شمس خط شکم بوده. از اون طرف زبونش هم بسیار تند و تلخ بوده. حوصله توضیح موضیح زیادی نداشته، خلاصه حرف میزده و با نیش و کنایه حرفاشو میگفته. هر کسی هم حرفشو نمیفهمید. خیلی باید باهوش میبودی که اصل حرف شمسو میفهمید. خب مولانا هم باهوش بود و میفهمید. شمس خیلی هم تمامیت خواه بود. چی میگفت؟ میگفت
تا او را تمام نباشی تو را نباشد. یعنی یه ذره دو ذره تو نمیخواست. نمیتونستی هم آبروتو داشته باشی هم شمسو، نمیتونستی هم مریدا و شاگرداتو داشته باشی هم شمسو، نمیتونستی هم پسرتو داشته باشی هم شمسو، و اونجایش عجیب میشه که نمیتونستی هم زنتو داشته باشی هم شمسو. اینا همه متعلق به زندگی قبل از شمس بودن، به اون باورهای قدیمی مربوط میشدن، به اون سبک زندگی قبلی مولانا. شمس که اومد همه اونا باید مثل یه لباس کهنه بخشیده میشد، میرفت. اصلا نشونه ورود به دنیای جدید همین بود و مولانا باید نشون میداد که برای پذیرش شرایط جدید حاضره، باید نشون میداد که میخواد کامل و حاضر باشه. و خب ماجرای رابطه این دوتا وقتی عجیب شد که مولانا اینو نشون داد. گفت باشه، شمس من و خدای من، پیر من و مراد من، درد من و دوای من، فاش بگفتم این سخن. شمس من و خدای من، محو شوم به پیش تو تا که اثر نماندم، شرط ادب چنین بود، شمس من و خدای من. و خب دیگه خیلی مشخصه دیگه این طرز تفکر و رفتار شمس برای اطرافیان مولانا به خصوص پسراش و شاگرداش قابل قبول نبود، باعث سوء تفاهم میشد و باعث یه سری کدورتاش. مراد من، درد من و دوای من، فاش بگویم این سخن. شمس توجه کنیم که این اتفاقات تو چه روزگاری افتاد. توی روزگاری که بهشت تعریف داشت، جهنم تعریف داشت. بابا تو فقیه عالمی، تفسیر قرآن میکردی، مگه میشه به یه آدمی زاده دیگه بگی تو کعبه منی؟ ولی خب مولانا گفته دیگه. به هر حال یه ماجراهایی گذشت بین این دوتا که تا قرنها سوژه غیبت کردن مردم و پشت سرشون فراهم کرد. ته ماجرام شمس تبریزی گذاشت رفت، یهویی و ناگهانی، همونجور که اومده بود تو زندگی مولانا. و طبیعتاً چی به سر مولانا اومد؟ میگه از فراق شمس دین افتادم در تنگنا. شمس بی هوا از قونیه رفت و مولانا رو دیوونه تر کرد. راز رفتن شمس تا امروز ناگفته مونده، هنوزم سوژه بحثای زیادیه. این قضیه واقعا مثل حقیقی یا جعلی بودن شخصیت شاه آرتور یا ناپدید شدن ارتش کمبوجیه دوم از جدیترین معماهای حل نشده تاریخه. دلایل مختلفی برای رفتن شمس از قونیه میگن. بعضیا میگن تقصیر حسودا بوده، اونا شمس رو به تنگ آورده بودن، انقدر حرف زده بودن و زیراب زده بودن. اما خب این فرض با توجه به روحیه و کاراکتر شمس احتمالش کمه. بابا همه رو حریف شده بوده شمس، چرا باید به این دلیل فرار میکرده؟ مثلا به دلیل حرف مردم. تازه اومده بوده، یعنی با نیش و کنایه های به قول معروف عوام الناس که نمیذاش بره. کل قونیه رو گذاشته بود تو جیب خرقش. خرقه چیه؟ لباسی که از پاره ها دوخته شده باشه، همون وصله خودمون. مثلا توی تذکرة الاولیام میگه فلانی خرقه درید. اصلا یکی از معنی های واژه‌ش هم همین، از ریشه خرق به معنی پاره کردن، دریدن، شکستن. جنسش هم معمولا پشم بوده، سفید یا قهوه‌ای ساده، آستینا گشاد و بلند، جلو بسته کمربند هم روش می‌بستن. خرقه نمادی از فقر و درویشی بود، یعنی نشون میداد که صوفی از تعلقات دنیوی دست کشیده، به دنبال معنویت و کمال. نماد تساوی هم بود. خب اصلا یه خورده چپ میزدن خرقه یا یکم سوسیال میزدن. نشون میداد که همه صوفیا جدا از مقام و منزلت اجتماعی در برابر خداوند یکسان هستند. اما از اونورم تو بعضی از سلسله‌های تصوف خرقه به عنوان نوعی سحر و جادو تلقی میشد، به صاحب اون قدرت‌های خارق‌العاده‌ای نسبت داده میشد. اصلا یکی از نسبت‌هایی هم که همین مردم به شمس میدادن تا خرابش کنن همین جادوگری و ساحری و اینا بود. مثلا شمس مولانا رو طلسم کرده و دعا براش گرفته و سرکتاب باز کرده و چیز خورش کرده، شاش بچه نابالغ داده بهش، مولانا گرفتار شده. خب مردم نادون وقتی به شکل طبیعی نمیتونستن روی رابطه شمس و مولانا تأثیر بذارن، طبیعتا متوسل میشدن به طلسم و دعا. البته اینم بگم بیشتر از اینا نقل شده که شمس کرامات داشته واقعا. مثلا تو همین فیلم سینمایی مست عشق که حسن فتحی ساخته، پارسا پیروز، و
نقش مولانا رو بازی کرده. شهاب حسینی هم با اون گریم درستش نقش شمس رو داره بازی میکنه تو این فیلم. صحنه ای است که شمس مهمترین کتابای مولانا رو از دستش میگیره، میندازه توی حوض آب و خب بلوایی میشه. بعد که هم حمله میکنن به شمس و خود مولانا هم نمیتونه این به ظاهر توهین و هضم کنه، شمس دست میکنه توی حوض پر از آب، کتابا رو در میاره و همه با چشم میبینن که یه لکه خیس هم روی کاغذا نیفتاده، همه صحیح و سالم و خشک و تر و تمیز. حالا تو همین فیلم هم یه دلیل دیگه میارن در جواب اینکه چرا شمس مولانا رو ترک کرد. از زبون شمس یه دیالوگی میگه با این مضمون و معنی که آقا ما اون کاری که برای این بنده خدا باید میکردیم کردیم، این دیگه مولانای واقعی شد، تمام، چشمش به دیدن نادیدنی باز شد، لب کلام عاشق شد، دردی که باید به جونش میافتاد افتاد، دیگه مأموریت من تمومه، من باید برم تا مولانا مولانای خودش باشه، کات فوراور. و خب اصلا همینه که مولانا رو جاودان میکنه تا امروز دیگه. یعنی این داغی که شمس میذاره به دل مولانا با این رفتنش یه دردی به مولانا میده که میشه سرچشمه خلق دوباره، تولد دوباره. و نکته عجیبش اینه که با اینکه مولانا مثنوی 70 من میگه، غزلیات شمس میگه، کلی حرف و حدیث و حکایت و نکته از خودش و شمس تو این آثارش هست، اما بازم جنس و مدل این رابطه بین این دوتا مرد هنوز رازآلود و پر از ناگفته مونده. خب چرا ناگفته‌های شمس و مولانا انقدر جالبه؟ چون هیچ وقت جواب قطعی این سوالا پیدا نشده، چون همه تو کف موندن. شمس و مولانا اینو اصغر فرهادی که پایان داستان فیلماشو باز گذاشته، پایان ماجرا رو باز گذاشتن. خودشون هم درباره این نوع رابطه خودشون چیز زیادی نگفتن. حقم داشتن و چون اون موقع هم فضول زیاد بوده، آدم دوگم و دو به همزن و عوضی و کینه‌ای زیاد بوده، آدمایی که سرتو بدن بالای دار زیاد بودن. یعنی آدم میبینه ابراهیم گلستان خدا بیامرز چون چیزا رو میدونست درباره رابطه خودش و فروغ فرخزاد چیز زیادی نگفت. همونایی هم که گفت گذاشت سر 100 سالگی، بالاخره 2 کلمه حق مطلب رو درباره فروغ گفت. یعنی گفت اگه من خودم نگم سرمو بذارم زمین، این همه که جلو رومون گفتن 1000 برابرش میخوان پشت سرمون بگن. همین اتفاقی که واسه مولانا و شمس افتاد دیگه. از همون موقع ملت هی میپرسیدن چرا شمس ناگهان مولانا رو ترک کرد، رابطه این دو نفر چه شکلی بود، همجنس باز بودن، شمس چه رازایی رو با خودش به قبر برد، داستان زن مولانا چی بود این وسط، مثلا یه وضعیتی، چقدر از اون حرف و حدیثا راجع به این دو نفر راست بود و 1000 تا سوال دیگه. اصلا حرف اینه که میارزید که یه خانواده‌ای مثل خانواده مولانا اونطور از هم گسسته بشه، مجالس درس و بحث و منبرای مولانا اونطور از هم بپاشه، اما در عوض مولانا یه آدم دیگه بشه و پس از قرنها ما مثلا صاحب غزلیات شمس باشیم، بریم قونیه زیارت مقبرش، این همه خواننده بخونن در واقع شعرهایی که مولانا گفته رو. به نظر شما میارزیده؟ از نظر مولانا میارزیده. خب همه ی حرفا رو به جون خرید، همه ی بار رو کشید که بگه فکری که بقیه درباره من میکنن 2000 واسه من نمیارزه. از اونجایی هم که هر کسی باید سرش به کار خودش باشه و این همه قرنم گذشته، خیر سرمون جهان مدرنه و روابط شخصی آدما اگر تو رابطه با کس دیگه ای نیستن، به نظرم ما باید بگیم واقعا کاملا به خودشون مربوط میشه. البته در مورد مولانا به زنش و پسراش هم مربوط بوده با اون همه حرف و حدیث. یعنی اونا نذاشتن البته مردم قونیه تو کارشون دخالت کنن دیگه، ما که بعد از چند قرن جای خودمون داریم. شما هم لطفا نظرتون رو درباره رابطه شمس و مولانا بنویسید. اگر فیلم حسن فتحی مست عشق رو هم دیدید نظرتون رو درباره فیلم بنویسید. منم همین پایین نظرمو می‌نویسم، یه بار دیدم میخوام برم یه بار دیگه هم فیلمو ببینم، نظرمو می‌نویسم این پایین. مرسی که ما رو به دوستاتون معرفی میکنید و مرسی که هستید.